روزه داشتن در ماه شعبان. عایشه رضی الله عنها می گوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم آنقدر روزه می گرفت که می گفتیم که ممکن است که هیچ وقت افطار نمی کند و وقتی که افطار می کرد آنقدر وقت زیاد روزه نمی گرفت که فکر می کردیم ممکن دیگر روزه نگیرد و می گوید که من رسول الله صلی الله علیه و سلم را ندیدم که برابر ماه شعبان در ماه‌های دیگر روزه گرفته باشد. از عبدالله ابن شقیق رضی الله عنه روایت است که وی می گوید که با عایشه رضی الله عنها گفتم که آیا رسول الله صلی الله علیه و سلم ماه را کامل روزه می داشت؟ گفت او را ندیدم که یک ماه را کامل روزه داشته باشد جز ماه رمضان و نه اینکه همه ماه را افطار کرده باشد مگر اینکه چند روزی آن را روزه می داشت.